اگر این ویدیو رو داری می‌بینی یعنی یا خودت لاتاری برنده شده یا یکی از اعضای خانواده‌ات، یا شاید می‌خوای اصلا ببینی مسیر لاتاری به چه صورته. تو این ویدیو می‌خوام تمام مراحلی که برنده لاتاری تجربه می‌کنه، از لحظه‌ای که نامه برنده شدنش رو می‌بینه تا لحظه‌ای که پاش به خاک امریکا میرسه رو براتون بگم. اگر برنده لاتاری هستین واقعا بهتون تبریک میگم و میدونم الان علاوه بر اینکه کلی استرس دارین کلی هم سوال براتون به وجود اومده و این ویدیو و این مجموعه ویدیوهایی که براتون درست کردم یکی از کامل‌ترین مراجعی که شما می‌تونید پیدا کنین، چون ترکیبی هستش از تمام ویدیوهایی که من توی یوتیوب خودم دیدم و تجربه‌های شخصی خودم توی این مسیر در یک سال گذشته. به این ویدیو که از کانال رادیو افش پخش میشه خوش اومدید. سلام مجدد، به این ویدیو خوش اومدین. اولش یه ذره رسمی گفتم ولی خب اینجا یه ذره خودمونی ترین، به خاطر اینکه این مسیری که شما الان داخلش پا گذاشتین یه مسیریه که تا یک سال و نیم آینده زندگی شما رو درگیر میکنه. کاملا درکتون میکنم. علاوه بر اینکه خیلی خوشحالین، مطمئنا خیلی استرس دارین، به خودتون فکر میکنین که شاید همه چی خیلی یهویی اتفاق بیفته، پلنی که برای زندگیتون داشتین ممکنه همه چی به هم بریزه، خونه‌تون رو باید خیلی سریع ول کنین، حتی ممکنه نگرانی‌های در مورد خانواده، در مورد کارتون، در مورد حتی حیوان خونگیتون، پتتون داشته باشید. و خب من برنامه‌ای که چیدم، چون این کانال در مورد سفر، در مورد ولاگ، روتین خودشو داشته، ولی توی این ویدیو میخوام اول به صورت مرحله به مرحله تمام چیزایی که قراره تجربه کنید رو بهتون بگم و علاوه بر اون چه توی این ویدیو چه تو اون ویدیوهایی که چند تا ویدیو بعد این میخوام بذارم که ریزتر راجع به سری مسائل صحبت کنم، میخوام یه سری نکاتی رو بگم که هم بهتون خیلی کمک میکنه، هم واقعا از یه سری ضررهای چند ده میلیونی جلوگیری میکنه. و این مشکل بر خود من شاید تو مسیرم پیش اومد، چون توی خیلی ویدیوهایی که چه شما مطمئنا میبینید چه من دیدم این نکات گفته نشده بود و همین نکات چون خب اکثر ویدیوها به صورت خیلی کلی گفته و یه سری نکات اون وسط جا میمونه، باعث میشه که شما اونجا گیج و سردرگم بشین و یه سری اشتباهاتی اتفاق بیفته که برای شما چند ده میلیون هزینه‌های اضافی داشته باشه. به خاطر همین من سعی میکنم توی این ویدیوها و ویدیوهای بعدی نه فقط بر اساس کیس خودم و شرایط خودم، بر اساس همه شرایطی که ممکنه به وجود بیاد برای شما یه سری توضیحات بدم تا سوالی برای شما باقی نمونه. ضمناً هر جای این ویدیو اگه سوالی هم براتون پیش اومد توی کامنت برای من بنویسین، چون من واقعا یه وقتی از روزم رو برای کامیونیتی یوتیوب قرار میدم و سعی میکنم به همه سوالاتی که پرسیده بشه و کامنتایی گذاشته بشه جواب بدم و حتما سعی میکنم بهشون پاسخ بدم بر اساس تجربه‌ای که توی این یک سال گذشته به دست آوردم. خب مورد اول چیه؟ اول اینکه لاتاری اونقدری که شاید الان فکر کنید سریع اتفاق نمیفته. یعنی اینجوری نیستش که خیلی همه چیز در یک چند روز و چند هفته اتفاق بیفته و شما مثلا چند هفته دیگه امریکا باشید. پس این ترس رو کنار بذارید. مرحله اولی که اتفاق افتاده تا الان براتون چی بوده؟ دیدن نتایج لاتاری و دونستن کیس نامبرتون. اول یه نکته همینجا بگم، از این نامه‌ای که توش عنوان شده شما برنده لاتاری امریکا هستین حتما یک کپی هم به صورت دیجیتال هم به صورت چاپی داشته باشین و از اینجا به بعدم هر جایی به نظر من هر نامه‌ای که براتون اومد اول اینکه چند تا کپی دیجیتال داشته باشین توی موبایل، توی کامپیوتر، توی جای مختلف و همینطور یک کپی چاپی هم ازش داشته باشین، چون توی مرحله بعدی چندین بار این نامه‌ها ازتون خواسته میشه و شما بهش نیاز پیدا می‌کنید. شما وقتی که نامه برنده شدنتون رو بر اساس یک کانفرمیشن نامبری داشتین وارد کردین و این نامه رو به شما نشون داده، حالا یک کد جدیدی دارین که این کد جدید خیلی مهمه، کیس نامبر شما. خب همونطوری که می‌بینین کیس نامبر شما از 3 بخش مختلف درست شده. بخش اول برای مثال اینجا 2026 هستش که منظور از این سالی هستش که شما برنده اون دوره از لاتاری شدید که اینجا 2026 بوده. بخش دوم 2 حرفه که مخفف اون قاره‌ای هستش که شما در اون زندگی می‌کردین و اونجا برنده شدین که اینجا AS مخفف ایژیا هستش و شما به عنوان سهمیه از آسیا انتخاب شدید. و بخش سوم که خیلی بخش مهمی هستش یه شماره هستش که این کاملا مختص به شما هست. برای مثال اینجا یک عدد کاملا فرضی رو انتخاب کردیم، مثلا شما عدد 4264 هستین. یعنی چی؟ یعنی شما در این پروسه برندگان لاتاری نوبت شماره 4264 رو دارید. این عدد رو برای مثال دارم میگم. ممکنه شما کیس نامبرتون زیر 2000 باشه، ممکنه بالای 10000 باشه و این عدد خیلی تعیین کننده است. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه تمام سفارت‌ها میان بر اساس این شماره از عدد پایین‌تر شروع میکنن و میرن به بالاتر و شما الان عدد کیس نامبرتون دارین. اگر عدد زیر مثلا 3000 باشه واقعا یا زیر 5000 حتی عدد خوبیه و احتمال دعوت شدن شما به سفارت خیلی خیلی بالاه. ولی خب اگر عددش هم بالاتر هستش، بالای 10000 حتی اگه هستش، بالای 20000 اگه هستش، شما خیلی دلسرد نشین، چون بر اساس سالهای مختلف خیلی عوامل بستگی داره به اینکه نوبت به شما آیا میرسه یا نمیرسه. این بستگی به افرادی که صرف نظر میکنن از رفتن به سفارت و
هزینه ها و این انجام این پروسه ها. شرایط افرادی که در این لاتاری برنده شدن ممکنه خیلی ها به دلیل خیلی شرایط خاص رد بشن و خب این نوبت دعوت شدن به شما برسه و خیلی چیزای دیگه. ولی اگر کسی بهتون گفتش که هر چی زودتر فرما رو پر کنی، اطلاعات بفرستی، اینا زودتر کارت انجام میشه، اصلا همچین چیزی نیستش. من خودم کیس نامبرم بین 3000 تا 4000 بودش و بعد از چندین ماه حتی دی اس 260 فرمی که باید پر بشه رو ارسال کردم و هیچ مشکلی هم پیش نیومد. یک تایمی داره. شما اگر کیس نامبرتون زیر 2000 هستش، یه ذره باید سرعت عملیاتون بیشتر بشه، دیگه توی 1-2 هفته بفرستین. و اگر خب کیس نامبرتون خیلی خیلی بالا هستش، خب تایم بیشتری دارین که بخواید کارتون انجام بدین. ولی دیگه خب خیلی هم چیز نشه، از زمانی که اعلام میشه نتایج تا زمان ارسال کردن فرماتون یه تایم 2-3 هفته دیگه کارتون جمع جور کنید. به خاطر چی میگم خیلی عجله نکنید؟ به خاطر اینکه خیلی از افراد سعی میکنن، فکر میکنن شاید اگه خیلی خیلی زود بفرستن درصد احتمال دعوت شدنشون به سفارت بالا میره و به خاطر همین 1-2 روزه میرن فرما رو پر میکنن و یه سری اطلاعات رو ممکنه بلودکی اشتباه بفرستن که خیلی تبعات بدجوری داره. نمیتونید شما بعداً اینها رو اصلاح کنید. خیلیاش رو با سختی با نامه‌نگاری با سفارت بعد این کار انجام بشه اگر اشتباهی تو فرمتون باشه و خیلیاش هم اصلا نمیشه. به خاطر همین توی یه تایم معقولی شما به نظر من باید تمام اطلاعاتتون جمع کنید بر اساس اون اطلاعات و برین و فرماتون رو پر کنید. و این نکته اینجا بگم، این کیس نامبر بسیار مهمه. نه جای اعلامش کنید، نه توی سوشال مدیا بذارید، نه به کسی بگین، به نزدیکترین افراد هم به نظر من نگین. این مثل یک کلیدیه که میتونه در صندوق لاتاری شما رو باز کنه. بر اساس همین اگر هر کسی اینو داشته باشه ممکنه بتونه خیلی سوء استفاده ها رو انجام بده. من یه موردش رو به شما میگم. من شنیدم در دوره‌های مثلا بوده که کسی کیس نامبرش رو اعلام کرده تو جمع. اینو توی یکی از تاپیکا میخوندم. یکی از آشناهای خیلی نزدیکش رفته بر اساس اون کیس نامبر ایمیل زده به سفارت، حالا بر اساس حسودی، بر اساس هر چیزی که بوده ایمیل زده که من انصراف میدم از رفتن بلات. این یکی از موردایی که ممکنه از هزاران موردی که ممکنه اتفاق بیفته. پس به خاطر همین شما کیس نامبرتون، مدارک هویتیتون در هر مرحله‌ای که از ابتدا تا انتها هیچ کدوم هیچ جایی پابلش نکنید، برای هیچ کسی ارسال نکنید و خیلی روی این قضیه حساس باشید. حالا شما میدونید که برنده لاتاری هستین. 2 تا راه جلو پاتون هستش. یکی این که خودتون کاراتون رو انجام بدین، مدارکتون رو پر کنید، فرماتون رو پر کنید. یکی همین که با شرکت‌ها و واسطه‌ها کار کنید و اونها برای شما کارتون رو انجام بدن. تو همین مورد من میخوام شرکت من اصلا همچین کاری نمیکنم. ببینید یه چیزی رو اینم تو پرانتز خیلی کوتاه بهتون بگم. کار کردن با شرکت ها رو من قبلش از خیلی شنیدم که خوب نیست و خودم همچین فکری دارم. نمیخوام بگم همه شرکت ها اینجوریان، ولی خب یه چیزی که اتفاق میفته اینه که چه تو لاتاری چه تو مهاجرت به کانادا یا هر جای دیگه، چیزی که هستش وقتی یه شرکت داره کار شما رو انجام میده، به قول قدیمی‌ها دست شما زیر سنگ اونه. اگه همه چی راحت انجام بشه، خب پس چرا باید هزینه بیشتر بشه؟ به خاطر همین من احساس میکنم، حداقل نمیگم همه شرکت‌ها، ولی یه چند تا شرکت رو که من خودم دیدم تو مراحل مختلف داشتن کار یه سری آدما رو انجام میدادن و یه سری افرادی رو مثلا داشتن که کمکشون کنن کار انجام بدن، به نظر من فقط استرس بیشتر میدن به آدم و حتی شاید بگم توی یه سری مواردی که من دیدم خیلی کارو بیشتر میپیچوندن، انجام شدن کارها رو سخت‌تر می‌کردن به خاطر اینکه نشون بدن من اینجا دارم یه کاری انجام میدم. حالا هر کدوم تو ویدیوهای خودشون خاص به صورت کامل‌تر میگم، ولی پیشنهاد من اینه که شما چه برای پر کردن فرم‌ها چه برای انجام کارهای بعدیتون با توجه به دیدن همین ویدیوهایی که براتون میذارم و ویدیوهای دیگه که توی یوتیوب هستش کاملا میتونین کارتون رو انجام بدین. یعنی اصلا نیازی نیست به این پروسه، به خاطر اینکه خیلی از افراد فکر میکنن شاید مثلا این شرکت‌ها و این افراد قدرت خاصی دارن داخل سفارت. نه، اصلا پشت در سفارت شما میرین داخل ولی اون افراد اصلا راه نمیدن تا در پشت در سفارت شما میتونن همراه شما باشن. توی مراحل مختلفی که براتون میگم اتفاق میفته خیلی همراه شما هستن، خیلی میخوان نشون بدن. من واسه میگم چند بار گفتم همه شرکت ها رو نمیدونم، ولی چند تا شرکتی که من دیدم میرن با آبدارچی‌ها سلام علیک میکنن، یه جور میخوان نشون بدن که ما اینجا یه کاری هستیم و اینا، ولی واقعا یک فرد خودش میتونه از 0 تا 100 این کارو انجام بده با دیدن همین ویدیوهایی که داخل یوتیوب هستش، اطلاعات کافی داشته باشه، هی ببینه، هی بخونه، بشنوه و کارشو انجام بده و هزینه کمی هم نداره. البته این قضیه حالا من دقیقش رو نمیدونم، ولی یه هزینه خیلی خیلی زیادی داره که افراد مختلف بخوام بیان به شما کمک کنن و این کارا رو برای شما انجام بدن به نوعی، در صورتی که خودتون میتونید انجام بدین و هزینه جانبی هم احتمالاً براشون به وجود میاد دیگه، چون دیگه خود شما دست خودتون نیستید. چیزی که مثلا من دیدم در همین پروسه طرف میگفتش که خب بعد از اینجا میخوای بری کجا، با چی میخوای بری؟ من خودم خب تاکسی میگیرم میرم، مشکلی ندارم، ولی اون فرد دیگه باید
با اون کسی که اون معرفی میکنه تاکسی هم بگیره بره، یعنی اطرافی‌ها هم باید بخورن داستان رو. این یه مورد دیگه هم افرادی هستن که برندگان سالهای پیش لاتاری بودن. من راستی یادم رفت، من اول ویدیو همه میگن که سلام من محمد هستم مثلا برنده 2025 لاتاری امریکا، ولی خیلی افراد دیگه هم هستن که اینجوری میگن. خیلی‌ها اطلاعات خوبی میدن تو یوتیوب و دارن فقط اطلاعات میدن، ولی خیلی هم هستن خودشونو به عنوان مشاور لاتاری معرفی میکنن و بعد آدرس پیام رسان میدن، میگن با من در ارتباط باش، شماره تلفن میدن و دیگه بیزینسشون و شغلشون شده این کار. این رو هم شما خیلی مراقب باشین. من با یک نفر که از اینا صحبت کردم و سوالی میخواستم بپرسم، شما با وکیل صحبت میکنیم، خب وکیل یک اطلاعاتی داره اوکی، ولی خب این افرادی که بیزینسشون این شده هم چیز خوبی ازشون ندیدم. من خودم یک سوالی داشتم، پیشنهاد ایشون خیلی عجیب غریب بود و گفتش که شما بیا من برات، حالا نمیخوام کلمه‌اش تو یوتیوب بگم، بعد یه مدرک درست میکنم، که این اصلا خیلی عجیب بود برای من یه همین چیزی بگه تو پروسه آمریکا، چون کسایی که امریکا اصلا خودشون میدونن و کسایی هم که میخوان برن میدونن که چقدر سختگیره. یعنی اصلا کلا شما تو پروسه مهاجرت اصل بر صداقته و هر جایی که صداقت رو رعایت نکنید 100% مشکل ساز میشه براتون. این دیگه اصلا چه برسه به اینکه بخواید یه مدرک درست کنید. شما هر کاری که لازم باشه رو خودتون میتونید انجام بدید، هیچ چیز اضافه‌ای نیستش. دیگه زیاده گویی نمی‌کنم، از اینجا به بعد هر چیزی که لازم باشه تو ویدیو خاص خودش میگم دیگه. میخوام به صورت تیتروار برم جلو و مرحله اول این بود که شما کیس نامبرتون رو شناختین. مرحله دوم پیدا کردن مدارکتون و ترجمه رسمی اوناست. خیلی از ویدیوها توی یوتیوب میگه که شما الان برین فرم DS260 رو پر کنید، ولی من بر اساس تجربه خودم میگم الان شما باید برین دنبال مدارکتون و ترجمه کردن حداقل بعضی از اونها. چرا؟ به خاطر اینکه شما اول اینکه ببینید همه مدارکتون هست یا نه. خیلی از ما مدارک دیپلم، فوق دیپلم، لیسانسمون رو تا الان احتیاج پیدا نکردیم. شرکت‌ها سر کار نیازی نداره به این قضیه، خیلی جاها با گواهی دادن و اینجور کارا کار رو حل شده. پیدا کردن خود همین مدارک تحصیلی شاید خودش زمان بر باشه. داشتن مدارک هویتیتون، اینکه همه چی حاضر باشه و خود همین یه پروسه‌ای داره و اینکه شما برین مدارکتون از آموزش پرورش یا حالا جای دانشگاهی بگیرید ممکنه خودش یه موقع مشکل ساز باشه. پس اولین چیز اینه که شما ببینید چه مدارکی نیاز دارین برای پروسه لاتاری و برین اونها رو پیدا کنید و بعد از اینکه مدارکتون پیدا شد شما باید اینها رو ببرین به دفاتر ترجمه رسمی و اونها رو برای شما ترجمه میکنن و وقتی که ترجمه شد شما تایتل، عنوان مدارکتون رو، عنوان سربازی اجباریتون رو، همه اینها رو دارین و برای پر کردن فرم DS260 به اینها احتیاج دارید. پس بهتره که اینا رو داشته باشین چون باید همه این عنوان‌ها به انگلیسی وارد بشه توی فرم DS260 که در ادامه میگم چیه و عنوان‌ها و چیزهایی که وارد اون فرم می‌کنید باید کاملا مطابق اطلاعات مدارک تحصیلیتون باشه، مدارک هویتیتون باشه و همینطور پاسپورتتون. شما پاسپورتتون هم باید به اندازه کافی تاریخ داشته باشه چون ممکنه این پروسه تا دعوت بشین یک سال طول بکشه و وقتی شما به سفارت میرین باید پاسپورتتون اعتبار کافی رو داشته باشه. از اینجا به بعد من یه سری ویدیوها رو به شما معرفی میکنم که پیشنهاد میکنم اول این ویدیو رو تا آخر ببینید و بعد بر اساس هر قسمتی که سوالی براتون به وجود میاد و بعداً به اون مرحله میرسید برین اون ویدیو رو هم به صورت خاص ببینید. من اینجا زیر ویدیو و بالای ویدیو یه ویدیو دیگر رو برای شما تهیه کردم که داخل اون تمام مدارک هویتی و تحصیلی که شما برای لاتاری امریکا نیاز دارید و پروسه ترجمه رسمی اون و اطلاعاتی که میتونه بهتون کمک کنه رو من داخل اون ویدیو گفتم و میتونید اون ویدیو رو هم ببینید. مرحله سوم پر کردن فرم DS260 هستش. فرم DS260 چیه؟ شما بعد از اینکه حالا برنده شدین باید یک خود اظهاری بکنید و برای سفارت توضیح بدید که اطلاعات کاریتون، اطلاعات تحصیلیتون، سفرهایی که رفتین، هویت افراد خانواده‌تون، همه اینا رو باید توی اون فرم که 10-12 صفحه هستش به صورت کامل توضیح بدین. پر کردن این فرم وقتی که خب مدارکتون ترجمه کردین راحت‌تر میشه. فقط دیگه اونجا باید یه سری آدرس های محل هایی که سکونت داشتین در اون در طی 10 سال اخیر، آدرس محلایی که کار کردین در اون، عنوان شغلتون، اونها رو ترجمه کنید و بنویسید. همونطور که گفتم اطلاعات باید کاملا مطابق با پاسپورتتون باشه، پاسپورت که اعتبار به اندازه کافی داشته باشه و همینطور بر اساس تجربه های کاریتون، بر اساس مدارک علمی که گرفتین، معرفی ایمیل هاتون، شماره تلفناتون، سوشال مدیا هاتون و در کل هر چیزی که در مورد شما هستش. اگر شما یک نفر هستین و برنده شدین یک دونه از این فرم پر می‌کنین، ولی اگر برنده‌ای هستین که زیر کیس دارین اون هم باید با شرایط خودش هر کدوم یک فرم دیگه پر بشه. یکی از اتفاقات دیگه که در این فرم میفته، شما سفارت که
میخواین در اون مصاحبه انجام بشه رو انتخاب میکنید. برای ما ایرانی‌ها تا وقتی که سفارت امریکا داخل ایران نیستش 3 تا سفارت در کشورهای اطراف وجود داره که خدمات میدن به ما ایرانی‌ها. آنکارا هستش که به صورت پیش‌فرض آنکارا برای شما انتخاب شده، ابوظبی هستش و ایروان. اینکه کدومی که از این سفارت‌ها بهتره برای انتخاب کردن و اینکه اصلا چجوری فرم DS360 رو پر کنید و یه آموزش کامل در مورد پر کردن این فرم رو من توی یه ویدیو دیگه که زیر ویدیو و بالای ویدیو قرار گرفته برای شما تهیه کردم و در اونجا به صورت کامل در مورد این قضیه صحبت شده. مرحله چهارمی که اتفاق میفته واکسن ها هستش و تزریق اونها در داخل ایران. خب بر اساس کیس نامبری که شما دارین و احتمالی که وجود داره بر اساس اون کیس نامبر برای دعوت شدن به سفارت، شما باید اقدام کنید به تزریق واکسن هایی که امریکا تعیین کرده. برای ورود به خاک امریکا شما باید این واکسن ها رو تزریق کرده باشین. اگر در تهران هستین شما میتونید به انستیتو پاستور مراجعه کنید، بالای خیابون شریعتیه و اونجا به شما اطلاعات کامل رو میگن. اگر هم در شهرستان هستین میتونید به خانه بهداشتی که در شهر شما هستش مراجعه کنید. اگر اونجا بگین که من برنده لاتاری هستم و باید واکسن های لاتاری امریکا رو تزریق کنم، کاملا به شما اطلاعات میدن. شاید توی این پروسه تنها جایی هستش که شما خیالتون راحته، تمام اطلاعات اونها به شما میگن. توی اون مراکز بهداشت یا انستیتو پاستور به شما یک کارت میدن، توضیحات میدن، اونجا دکتری هستش توضیحات رو خدمت شما میگه و شما بر اساس یه ترتیبی تزریق واکسن رو شروع میکنید. توی این پروسه اونها از شما میپرسن که فکر میکنید چه زمانی دعوت بشین برای مصاحبه و باید یک تایمی رو مشخص کنید که هم از یک طرف خیلی زود واکسن ها رو نزنید چون بعضی از این واکسن ها یک تاریخی دارن تا یک تاریخ اعتبار دارن و از یک طرفی هم بعضی واکسن ها باید مثلا 2 ماه ازشون بگذره، یعنی 2 ماه باید بین تزریق اون واکسن و مصاحبه فاصله باشه. پس یک تایمی رو باید انتخاب کنید که این تزریق واکسن ها شروع بشه بر اساس کیس نامبرتون و این واکسن ها رو انجام بدین. هر چی بیشتر این واکسن ها رو داخل ایران تزریق کنید 100% هزینه خیلی کمتری برای شما داره، چون اگر این واکسن ها رو بخواید در کشوری که مصاحبه قرار انجام بشه تزریق کنید قیمتش به دلاری هستش و هزینه‌اش خیلی خیلی بیشتر میشه. در انتهای که این پروسه تموم بشه و واکسن های شما تزریق بشه، یک کارتی به عنوان کارت بین‌المللی واکسن شما، یک برگه آچار زرد رنگی هستش به شما داده میشه و اون برگه به انگلیسی نیاز به ترجمه هم نداره و مورد تایید مدیکال اون کشوری که میخواین داخل شما مصاحبه رو انجام بدین هم هستش. اگه ویدیو رو تا اینجا دیدین واقعا ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. من ویدیوهای دیگه میخوام بذارم داخل کانال که واقعا مثلشون توی یوتیوب نیست، چون از داخل هم پروسه تزریق واکسن داخل ایران، سفارت امریکا و همینطور مدیکال لاتاری امریکا، از داخل اینا محتوا تولید شده، فیلم برداری شده با هماهنگی خود مسئولان مدیکال و خود من ندیدم. این پروسه خودش به اندازه کافی استرس‌زا هست و این بحث مدیکال و مصاحبه انقدر که سخت شده. من میخوام توی اون ویدیوهای دیگه به صورت کامل برای شما این قضیه رو ترستون کامل بریزه و کاملا آشنا بشین با محیط و اگر کانال رو سابسکرایب داشته باشین وقتی اون ویدیوها بیاد از اونها هم مطلع میشین. مرحله پنجم بعد از تزریق واکسن ها در داخل ایران چیزی نیست جز انتظار. اینجا بخش اولیه که شما یک انتظار طولانی رو ممکنه تجربه کنید. شما باید از الان منتظر باشین تا سفارت امریکا یک ایمیلی رو برای شما بفرسته و اعلام کنه که تاریخ مصاحبه شما و تاریخ دعوتتون، ساعت مصاحبه کی هستش. خب بر اساس کیس نامبر شما میگم اگر زیر 5000 باشه احتمالاً این قضیه خیلی زودتر اتفاق میفته. خیلی زودتر که میگم مثلا شما اگر اردیبهشت خبردار شدین تا قبل از عید برای مدیکال و مصاحبه دعوت میشین. اگر زیر 3000 مثلا باشین، زیر 3-4000 تا باشین و اگر کیس نامبرتون بالاتر باشه این انتظارم طولانی تر میشه. خب شما چه اتفاقی براتون افتاده؟ برای خودتون رویا پردازی کردین، برای خودتون قضیه رو تموم شده دونستین، گفتین خب من دیگه برنده لاتاری شدم. حتی ممکنه رفته باشین قیمت خونه ها رو تو امریکا دیدین، محله های مختلف، ایالت های مختلف، قوانینشون، انتخاب کردین که کدوم ایالت برین و حالا این آمادگی زیاد ممکنه به شما آسیب برسونه. چطوری این انتظاری که هر شب شما ایمیلتون رو چک میکنین کم کم، هی میبینین خالیه، هی میبینین نه ایمیلی از سفارت نیست، هی میگین که اگه الان دعوت بشم من باید خیلی زود برم، پس هیچ کاری تو زندگیتون نمیکنین، ممکنه سفر نرید، ممکنه دیگه مثل سابق برای خودتون چیزی نخرید چون میگین اگه چیزی بخرم ممکنه اینجا بخوام بذارمش و چرا بخوام هزینه زیاد بکنم. خیلی تاثیرات، حالا به بحث روانشناسیش نمیخوام وارد داستان بشم، ولی شما باید بسیار مراقب سلامت روانتون باشید. همیشه لاتاری امریکا رو پلن بی خودتون بذارید، کارهای روزانه خودتون رو بکنید، به کار خودتون ادامه بدین، به شغل خودتون ادامه بدین، تفریحات خودتون داشته باشین، حالا مدیریت مالی داشته باشین به هر حال، چون ممکنه که واقعا به اون پول احتیاج داشته باشین، ولی از طرفی هم خودتون رو محروم نکنین از شادی و خرید کردن و اینجور داستان ها. به تازه این کاری که من کردم
توی تمام مراحل برای من خیلی مهم نبود. توی ویدیو دیگه گفتم من شرایطم جوری بود که اصلا انقدر برام لاتاری مهم نبود. بعد از با اینکه به دلم خیلی افتاده بود که برنده شدیم و این اتفاق خوب برای ما افتاده، ولی فکر میکنم بعد از 8-9 روز تازه رفتم وبسایت چک کردم و برای منی که انقدر برام مهم نبود، حتی تو این پروسه هم رسیدن ایمیل مهم نبود، به جایی میرسونه این پروسه شما رو که بعد از 1 سال و نیم ممکنه دچار پنیک هایی بشین. شما حتی با دیدن مدارک لاتاری ممکنه دچار پنیک بشین. توی ویدیوهای دیگه کامل بیشتر راجع به این قضیه صحبت میکنم، ولی فقط میخوام اینجا بگم که مراقب سلامت روان خودتون از همه چی بیشتر باشین، چون میدونم یه شانسیه که ممکنه یک بار در خونه شما رو بزنه، ولی از طرفی هم اسمش روشه لاتاری. شما وقتی که لاتاری رو برنده میشین تازه وارد چند تا لاتاری دیگه میشین. تو چند مرحله ممکنه که شما دعوت بشین، ممکنه دعوت نشین، ممکنه قبول بشین، ممکنه قبول نشین، ممکنه حتی بر اساس انقدر اتفاقات رندومی بیفته که سفارت سفیر تو چه حالیه، آفیسر تو چه حالیه، نمیدونم اون روز از دنده خوب بیدار شده یا بیدار نشده، یا اینقدر شرایط مختلف ممکنه برای شما به وجود بیاد که از شما رد بشن اصلا. پس بر این اساس از همین مرحله اولی که شما یه انتظار طولانی رو باید تجربه کنید، کاملا مراقب سلامت روان خودتون باشید. و چه اتفاقی میفته اینجا؟ یک وبسایت هست به اسم ویزا، وبسایت ویزا بولتون، که شما اونجا میتونید برید و اعلام میشه، سفارت اعلام میکنه که در ماه میلادی آتی از چه شماره کیس نامبری تا چه شماره‌ای دعوت میشن و پروسه کارشون شروع میشه و دعوت میشن. و خب اون یه دیدی به شما میده که شما میتونید ببینید این پروسه کی برای شما شروع میشه. این قضیه ممکنه خیلی برای شما استرس باشه اگه کیس نامبرتون پایین باشه. خب اون تو ماهایی که اعلام شده خیلی چک میکنید و نگران، اخبار مختلف هم که میرسه نگران میشین که ممکنه این قضیه یا این خبر تاثیر بذاره، چرا دعوت نمیشم، چرا نمیاد ایمیل، چرا نمیاد. و اگر کیس نامبر بالایی هم داشته باشین، هی به خودتون فکر میکنید که چرا این ماه تعداد افراد بیشتری خونده نشد، ممکنه یک سری ماها روی سری کیس نامبر ها استاپ بشه بر اساس شرایط خیلی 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 شرایط مختلف وجود بیاد. ولی خب اون وبسایت ویزا بولتون میتونید شما از اونجا ببینید که پروسه رسیدگی به پرونده به چه صورت هستش. مرحله بعدی و مرحله ششمی که برای شما اتفاق میفته دعوت به مصاحبه و پروسه مدیکال هستش. بالاخره یه صبح یه شب شما ایمیلتون باز میکنید و میبینید یه ایمیلی برای شما اومده که داخل اون سفارت، ساعت و روزی که مصاحبهتون قرار انجام بشه در داخل سفارت مشخص شده. خب خیلی خبر خوبیه و خیلی اتفاق خوبیه. حالا شما از یک بلا تکلیفی در اومدین و پلن دارین و برنامه میتونین بچینین بر اساس اون زمانبندی که برای مصاحبهتون انجام شده. اینا وقتی برای شما ایمیل میشه شما تقریبا چند هفته فرصت دارین تا سفارت و مصاحبهتون. پس باید خیلی سریع برنامه‌ریزی کنید. در داخل این 3 کشوری که گفتم، ترکیه، امارات و ارمنستان، شما مصاحبهتون قراره یکی از این کشورها انجام شه، پس مدیکالتون هم تو همون کشور باید انجام شه. در مورد بحث واکسن و مدیکال لاتاری امریکا من یه ویدیو کامل بی‌نظیر با فیلمبرداری از داخل مدیکال برای شما تهیه کردم که لینکش رو زیر ویدیو و بالای تصویر می‌بینید و اونجا وبسایتی که شما باید برید و ثبت نام مدیکال رو انجام بدید نوشتم. یه ثبت نامی باید اونجا انجام بشه، همینطوری یه ثبت نامی برای مصاحبه سفارتتون. بعد از اینکه برای شما ایمیل اومده شما باید یک ثبتی انجام بدین و اعلام کنید که من این ایمیل رو دریافت کردم و در اون روز اون ساعتی که شما گفتین برای مصاحبه من در سفارت حاضر میشم. همینطور برای مدیکال هم باید همین ثبت نام انجام بدیم. یه ذره متفاوت بین کشورها، مثلا برای ارمنستان و ایروان شما به یه شکلی شما ثبت نام رو انجام میدین، ولی مثلا برای آنکارا و ترکیه شما وارد یک وبسایتی میشین که مثل وبسایت دانشگاهی که میخواین واحد بردارین و اونجا پر میشه. شما یک ساعتی شروع میشه فرصتتون برای ثبت نام و باید اون تایم برید و ثبت نام کنید. این پروسه خودش یکی از اون پروسه‌ای که شاید اگر دقیق انجام نشه ممکنه خیلی وقفه بیفته بین مدیکال و مصاحبهتون و شاید شما لازم بشه مثلا برای آنکارا برین آنکارا و اونجا یه هفته باشین مدیکالتون انجام بدین، حالا یا یه هفته بیشتر، یعنی مثلا 2-3 هفته وایسین تا مصاحبهتون برسه، ممکنه 14-15 روز بین اینا وقفه بیفته و بعد برگردین یا مجبور بشین برگردین دوباره بین، یعنی 4 بار هی برین برگردین. 2 تا بلیت رفت و 2 تا بلیت برگشت منظورم بگیرید. واقعا اون توی اون ویدیو کامل توضیح دادم که ثبت نام به چه صورت انجام بشه، ولی فقط شما در همین حد بدونید که ثبت نامتون باید یه شکلی انجام بشه که مدیکالتون 4-5 روز قبل از مصاحبهتون باشه تا جواب مدیکالتون هم آماده بشه و همینطور شما خب چند روز قبل از مدیکالتون هم که به اون کشور میرین تا پرواز ممکن کنسل بشه یا هر چیز، یعنی یه تایمینگی داره که باید رعایت کنید. در مورد این که اصلا مدیکال چی هسته، شما بعد از اینکه کارت واکسن بین‌المللیتون از داخل کشور
کشور میگیرین با خودتون میبرین به مدیکال اون کشوری که انتخاب کردین برای مصاحبه و اونجا یک پزشکی هستش. این پزشک مورد اعتماد سفارت امریکا هستش، یک کلینیکی داره و شما وقت رو از قبل گرفتین میرین اونجا، تست خون، عکس برداری از قفسه سینه و یه سری سوالات در مورد سلامتتون ازتون پرسیده میشه. بعد از اینکه این پروسه تموم میشه تقریبا یه صبح تا بعد از ظهر طول میکشه و شما دیگه منتظر میشین تا جواب مدیکالتون آماده بشه. بین یک روز تا 4-5 روز ممکنه طول بکشه این پروسه و جواب مدیکال رو در قالب یک پاکت در بسته به شما میدن. پاکتی که به شما میدن به این شکل هستش و همینطوری CD روی اون هستش که جفت اینها پلم شده هستش و شما تا روزی که به مصاحبه سفارت میرین اونها رو نباید باز کنید. و همینطور یه برگه دیگه هم هستش به 4 زبان روش نوشته از جمله فارسی که نوشته لطفاً به هیچ وجه پاکت سربسته را باز نکنید. خب اینا چیه؟ این CD عکس ریه شما هستش و اطلاعات پزشکیتون بسیار مهمه و باید همراه شما باشه. تو چند مرحله نیاز میشه و حتی وقتی شما خودتون به خاک امریکا میرسه. و داخل پاکت هم اطلاعات پزشکی شماست که سفارت میتونه اون رو ببینه. بعد از اینکه مدیکال شما انجام میشه میرسیم به مرحله هفتم، یعنی مصاحبه در سفارت. خب شما به همراه تمام مدارکی که مورد نیاز هستش تو ویدیوهای دیگه گفتم و پاکت مدیکالتون و اطلاعات دیگه راهی سفارت میشین. یک تایمی برای شما مشخص شده، مثلا ساعت 9 صبح سفارت امریکا در شهر آنکارا و خب شما 2-3 ساعت قبل از اون میرین اونجا، با یه صفی مواجه میشین، یه سری پرسه های امنیتی انجام میشه، شما میرین داخل سفارت و بعد از طی شدن یه سری مراحل مصاحبه شما شروع میشه. در مورد بحث مصاحبه، سوالات، همه چیز من یه ویدیو دیگه به صورت کامل تهیه کردم که اون رو در زیر ویدیو و بالای ویدیو میبینید. کاملا تا جایی که میشه تو این ویدیو توضیح دادم بحث مصاحبه رو و فکر نمی کنم دیگه بعد از دیدن این ویدیو شما استرسی در مورد مصاحبه در سفارت داشته باشید. بعد از انجام شدن مصاحبه 3 تا حالت داره. یا شما درجا رد میشین که خب این بر اساس حالا یه سری شرایط شما یا حتی صحبت هایی که اونجا آفیسر با شما از نظر روانشناسی داشته احتمالش وجود داره که رد بشه فردی. در مورد اینکه چرا یک نفر باید تک ضرب رد بشه در اون ویدئویی که در مورد مصاحبه سفارت هستش با شما صحبت میکنم. حالت دوم اینه که AP بشید. AP شدن یعنی چی؟ یعنی اینکه شما نیاز به اطلاعات، شما نیاز به بازبینی بیشتر داره که اینم دیگه توسط سفارت انجام نمیشه، توسط نهادهای امنیتی انجام میشه و ممکنه یه پروسه 6 ماهه 8 ماهه طول بکشه. چرا ممکنه یک فرد AP بشه؟ اکثر آقایون به خاطر سربازی اجباری AP میشن، یعنی 100% کسایی که دوره سربازی اجباری رو گذروندن AP خواهند شد تا از نظر امنیتی چک بشن. و این فقط برای آقایون نیست، من دیدم خانم هایی که از ایران اومدن، خانم هایی که از کشورهای دیگه اومدن، اونها هم AP شدن و حتی خودشون هم دلیلش رو نمیدونستن. و اینکه اگر آقای دوره سربازی اجباری رو نگذرونده باشه، یعنی معاف شده باشه و هر دلیلی، آیا AP نمیشه؟ نه، بازم شرایطی هست. مثلا اگر شغلی داشته باشین، شغل دولتی یا نیمه دولتی باشه، اون هم دوباره شامل AP میشه، AP میشین. در کل در مورد این بحث AP صحبت زیاده، توی اون ویدیو بیشتر صحبت رو انجام میدم. و این دو حالت رد شدن و AP شدن. حالت سوم حالتی هستش که شما به صورت تک ضرب ویزا بشین، یعنی آفیسر هیچ مشکلی نبینه. که البته اینم بگم اینجوری نیست که آفیسر همون لحظه تصمیمش رو بگیره که یکی میخواد رد بشه یا یکی میخواد رد بشه. شما وقتی که فرم DS260 رو چندین ماه قبلش پر کردین، اطلاعاتتون دادین، پروسه انجام شروع شده و خیلی از اطلاعات لازمه تا قبل از مصاحبه شما اصلا جمع آوری شده و رسیدگی شده بهش. ولی خب خود مصاحبه هم بسیار تاثیرگذاره. یکی از دلایلی که میگم حتما کارتون خودتون انجام بدین به خاطر اینکه بعضی از شرکت ها و بعضی از افرادی که میخوان کار برای شما انجام بدن پیشنهادایی میکنن که خیلی این قضیه توش دروغ زیاده و متاسفانه میگن چی؟ آدم دروغ و کم حافظه است. و بوده حتی کسانی که چون بین DS260 تا مصاحبه خیلی فاصله است و بوده کسانی که در فرم DS260 نوشتن نه ما در امریکا فامیل داریم ولی خواهرم در امریکاست، ولی مثلا توی مصاحبه گفته شما کسی در امریکا دارین، گفتن نه. به هر صورت من بازم گفتم اگر همه این پروسه رو خود شما انجام بدین خیلی بهتره، ولی تصمیم با شماست و هر جوری که شما صلاح میدونید میتونید برید جلو. بازی موقع نگیم من گفتم، هر جو خودتون میدونید. در صورت اگر آفیسر صحبتش با شما جوری پیش بره که قانع بشه که شما میتونید به صورت مستقیم به امریکا برین و نیاز به چک
شکلی نیستش، تک‌ضرب ویزا میشین. آفیسر به شما میگه که ما ویزای شما رو نگه می‌داریم تا ویزاتون وارد اون بشه. ممکنه که از شما بپرسه بگه بلیط برگشت گرفتین، آیا میتونین جابجاش کنید؟ اگر هر کدوم از این سوالا رو ازتون میپرسه یعنی شما تک‌ضرب ویزا شدید و بگین بله من جابجاش میکنم یا نه بلیط برگشت ندارم. و یه چیزی هم بگم، حالا اگر خواستیم به صورت 2 نوبت بریم برای مدیکال، یه بار بریم برای مصاحبه یا یه بار بریم، کلا بلیط برگشت هیچ موقع تو این پروسه نباید بگیرید، چون واقعا مشخص نیستش که جواب مدیکال شما 1 روز بعد میاد یا 5 روز بعد میاد، یا مثلا برای مصاحبه معلوم نیستش که شما AP بشین یا شرایط خاصی باشه لازم باشه برگردید فردای مصاحبه یا نه، مثلا ممکنه که لازم باشه چند هفته بمونید، 1 هفته 2 هفته بیشتر بمونید داخل اون کشور. و به اینجا رسیدیم که آفیسر به شما میگه که پاسپورت شما رو نگه داشتم، شما میتونید وارد خاک امریکا بشین و طبق اون برچسبایی که پشت پاسپورت چسبونده بودن از قبل و وقتی که وارد سفارت شدید، پاسپورت شما میمونه دست سفارت و شما از سفارت خارج میشین. یک ایمیلی برای شما ارسال میشه که داخل اون یه لینکی هستش، مثل تقریبا وقتی که بسته پستی داره براتون میاد شما میتونید ببینید که وضعیت پیک در چه مرحله‌ای هستش. اونم به شما نشون میده که آیا پاسپورت شما داخل سفارت پیک تحویلش گرفته یا اینکه تحویل شده به اداره پست. بسته به اینکه شما چه روزی از هفته مصاحبه داشتین تو سفارت و اینکه روزهای تعطیل اون کشور چه روزایی هستش، بین 3 روز تا تقریبا 5 روز طول میکشه تا پاسپورت شما از سفارت توسط پیک به اداره پستی که مشخص شده میرسه. و وقتی که شما خبردار میشین از اینکه پاسپورتتون رسیده به اداره پست میرین و یه بسته شبیه این بهتون میدن که داخلش یک پاکتی هستش که این هم مهر و موم شده بسته است. شما فقط از این گوشه میتونید ببینید که داخلش چی هستش، چیز خاصی هم نیست. این یه سری مدارک ترجمه شده خودتونه، یه سری اطلاعات و QR کد و اینا روی این بسته است و این اطلاعاتی هستش که شما باید همراه خودتون به امریکا ببرین و در بعد به ورود به فرودگاه از شما این پاکت رو میخوان باز نشده. و همینطور داخل این بسته پاسپورت شما هم هستش که ویزای امریکا داخلش چسبونده شده. به محض اینکه پاتون به خاک آمریکا برسه و مهر ورود داخل پاسپورت شما بخوره، عملا دیگه پروسه مهاجرتی شما کامل شده و شما دیگه فقط باید منتظر باشین که گرین کارت شما به آدرسی که قبلا اعلام کردین در 3 مرحله ارسال بشه. حالا شاید سوال بشه که چجوری این آدرس رو اعلام کردین؟ یه بار توی DSC 260 شما یه آدرسی رو اعلام می‌کنید و میتونید عوضش کنید. بعداً یک بار توی مصاحبه از شما میپرسن که آیا همون آدرسی که اعلام کردین می‌خواین گرین کارتتون بفرستن به اونجا. و مورد آخرم وقتی که شما وارد فرودگاه حالا هر ایالتی یا هر شهری که در امریکا میشین، اونجا برای بار سوم از شما میپرسن که شما آیا همون آدرسی که اعلام کردین می‌خواین در همونجا سکونت داشته باشین و گرین کارتتون به اونجا برسه و شما میتونین بگین که عوضش کنین یا بگین بله در هر کدوم از این مراحل. این آدرس میتونه یک هتل باشه، ایربی باشه یا یکی از دوستاتون باشه، یه خونه اجاره‌ای باشه، فرقی نمیکنه برای سفارت و ارسال گرین کارت. و همینطور که میدونید هیچ محدودیتی هم وجود نداره که شما بخواید در ایالت یا شهر خاصی باشین. حتی اگر ایالتی که انتخاب کردین مثلا کالیفرنیا باشه ولی شما مثلا به تگزاس برین، باز هم هیچ مشکلی به وجود نمیاد. شما بعد از اینکه میخواین دیگه به صورت کامل برین، یک پرواز 2 مسیره 3 مسیره مثلا تهران استانبول به مثلا لس آنجلس میگیرین، پروازتون انجام میشه، وارد فرودگاه که میشین همون ابتدا از شما میپرسن و شما هم که اعلام میکنید که برنده لاتاری هستین، شما رو به یه بخش دیگه میبرن، از شما سوال جواب های انجام میشه که خیلی اونم چیز خاصی نیستش، فقط در حد این که چقدر پول همراهتونه، غذای خوراکی های همراهتون هست یا نه، که این اطلاعات هم یه سری قوانین فرودگاهی هستش و یک سری سوالا بر اساس اینه که ببینن آیا شما پولی با خودتون دارید که آیا در چند ماه اول بتونید در امریکا زندگی کنید و دووم بیارین تا کارتون و بقیه برنامه روی روال بیفته. این هم یه عددی داره. من دیدم کسانی که با 3-4 هزار دلار هم مهاجرت کردن و کارشون هم انجام شده، ولی تقریبا به ازای هر نفر باید 7-8 هزار دلار همراه خودتون داشته باشین تا 2-3 ماه اول بتونید حالا مشکلی براتون پیش نیاد، خونه اجاره خونه رو داشته باشین تا بتونید مشغول به کار بشین. محدودیتی هم که برای ورود پول داره اینه که 10,000 دلار به بالا اجازه ورود نداریم، ولی مثلا اگر 2 نفر باشین و عنوان میکنین چقدر پول و چقدر داری همراه خودتون دارید، بعد از اونم که 14-15 روز انتظار و گرین کارتتون به دستتون میرسه. در صورت این ویدیو رو تا اینجا دیدین، امیدوارم
امیدوارم تو هر مرحله از این پروسه هستین بهترین اتفاق براتون بیفته و اون اتفاق براتون بیفته که بهترین نتیجه رو در ادامه برای شما خواهد داشت. در زمان انتظار برای ایمیل، در زمان انتظار برای ای پی شدن، خیلی مراقب خودتون باشین. هیچ چیزی مهمتر از سلامتی و آرامش شما نیست. اگر ویدیو رو تا اینجا دیدین، واقعا اگر هر سوالی هست برای من تو کامنت بنویسین. اگر هم سوال ندارین واقعا ممنون میشم یه چیزی برام بنویسین، چون دوست دارم ببینم واقعا با این ساخت این ویدیوها به چند نفر میتونم کمک کنم و پیام‌های شما خیلی به من انرژی میده. اگر کانال رو سابسکرایب کنین واقعا ممنون میشم. بالا ویدیوی دیگه هستش که مرتبط با همین ویدیو هستش و در قسمت پایینم پلیلیست کامل ویدیوهایی که در مورد لاتاری من درست کردم هستش که میتونید اون رو باز کنید. ویدیوهایی هستش که مطمئنا تو این مسیر به کمکتون میاد و به دردتون میخوره. امیدوارم همیشه بهترین اتفاق براتون بیفته. خداحافظ.